امروز قرار با هم دیگه بریم که یکی از بهترین شهرهای توی دنیا یعنی شهر دوسلدورف توی کشور آلمان رو با هم دیگه بازارش رو ببینیم و شلوغی جمعیت رو یک بار میتونید پشت من نگاه کنید. الان توی یکی از مراکز اصلی خرید و فروش و از هر چیزی بگم و بهترین مارکای توی دنیا اینجا جمع شدن. با هم دیگه یه سری مقایسه کنیم ببینیم قیمتا به چه شکلی اینجا. مثلا این طرف این تخفیفایی که زده چه جوری ان داستانشون. الان صدای لامبورگینی رو میشنوین. یکی از پولدارترین شهرهای توی دنیاست. الان اومدیم اول بازار، یعنی توی خیابون شد و اشتقاسه هستیم که یکی از خیابونه اصلی مراکز خرید توی شهر دوسلدورفه. کل این مارکت های خفن و بمب و توپ اینجا رو به شما نشون بدم و یک سری مغازه های خفن هم قراره بهتون نشون بدم که یک سری چیزا رو با خیلی تخفیف بهتری میتونید بخرید. توی مثلا خرید لباس و اینا دستتون بازتر بشه، یکم براتون روشن سازی تر بشه. اینجا میشه خود ازدحام جمعیت و شنبه روز اول تعطیلی اینجاست. حکم پنجشنبه رو داره واسه همین خیلی شلوغه و فردا کلا تعطیل میشه. برای همین جمعیت زیادی رو میبینیم اینجا دیگه. بریم با هم دیگه فوت لاکر. کلا از هر کفش و از هر مارک و از هر چیزی که شما مد نظر داشته باشین اینجا هست. من خودم عشق به آسیکس هم، البته قیمتش اینجا من نمیبینم، قیمتش اینجاست در واقع 109 یورو برای یک کفش مارک در حد. چقدر خوشگله این عکس، این کفش. این قسمت تمام آسیکس، اون قسمت تمام نیو بالانس. اینجا آدیداس رو داریم، اون طرف هم که نایکی. میخوام تو این ویدیو یکی از مارکت هایی رو بهتون نشون بدم که من خودم این کفش تامی رو که قیمتش حدود 150 یورو رو 50 یورو خریدم و بهتون نشون بدم که توی کدوم مارکت میتونین یه همچین تخفیف خفنی بگیرید. خیلی هم بالا نگرفته اشکال نداره، احساس میکنیم داری آسمان رو میگیری. بریم با هم دیگه دکاتلون رو ببینیم. کلی وسیله خفن مخفن اسپورتی اینجا هست، شما میتونید اینجا پیدا کنید. اگر دنبال مثلا چیزای ورزشی هستید، توی کارهای اسپورت علاقه دارید، میتونید توی فروشگاه دکاتلون همه چیز پیدا کنید. از دمبل بگیر، پروتئین بگیر، نمیدونم وسیله‌های ورزشی بگیر، لباس بگیر. و حالا من نمیخوام خیلی تبلیغات عجیب غریب کنم، ولی خب واسه خودتون میگم که یکم قیمتا دستتون بیافته. این قسمت کفشاشه. مثلا اگر بخوایم بگیم این کفش که بوده مثلا 80 یورو شده 64 یورو، ولی خب قطعاً یه سری مارکای خیلی خیلی بمبش ممکنه اصلا هیچ تخفیفی نخورده باشه، اما 160 یورو خالی باشه. مثل اینکه همیشه اینطوری نیست. این طرف خب مثلا حتی انقدر اینجا بزرگه چیزای قایق پیدا میکنید، حتی دوچرخه اینجا میتونید پیدا کنید. البته خب فکر کنین دوچرخه الان شده از 1600 یورو، یعنی حدود 70-80 میلیون تومان شروع میشه تا حالا قیمت‌های متفاوت. البته بقیه‌اش خیلی انقدر گرونن. این فکر کنم خیلی یا اول فصل 2500، ولی دوچرخه است. اگر اینو یادتون باشه این ویدیویی که یه بار گرفته بودم و توی حدود یک مدتی این چالش رو داشتم که اینو یاد بگیرم. ویدیوشو این قسمت میذارم، حتما نگاه کنید. خلاصه کردیم، همه رو بهتون نشون دادیم. اگر قرار بود همه رو البته بهتون کامل نشون بدم 1 ساعت طول میکشه. پس بزنید بریم مغازه بعدی. یکی از مارکت های دیگه ای که برای چیزای پوست و مو و لوازم بهداشتی، آرایشی بهداشتی هستش، فروشگاه DM که واقعا فروشگاه خوبیه. از لحاظ هم قیمتش خوبه، هم خیلی جنسای خوبی داره و فکر میکنم البته مال کشور آلمان باشه. اگر توی کشور آلمان هستید بهش دسترسی دارید. اگر توی اروپا هستید بهتون پیشنهاد میدم اگر که یه سر از آلمان رد شدید حتما برید نگاه کنید، یک سری چیزایی که خواستید و
از اینجا تهیه کنید که قیمتش خیلی خوبه. یکی از مارکت‌های خفن لباس که خیلی معروفه، البته توی مارکت‌های ارزون قیمت حساب میشه، نیویورک، که خیلی چیزاشو همیشه تخفیف میذاره، ولی خب قطعا مارک نیستن، از برند خودشونه، اما مارک ارزونیه. میرسیم به یه فروشگاه خیلی بزرگتر که انقدر بزرگه که اگر بریم داخلش کل ویدیو فقط میشه راجع به همین چیز. پریمارک اینم خوبه، مارکت خفنیه، فروشگاه خیلی بزرگه، توش خیلی چیزای متفاوتی بجز لباس هستش، مثلا حالا کفش بگیریم، نمیدونم هر چیز متفاوت لباس یا هر چیز دیگه ای. اینم مارکت خوبیه، توی ذهنتون داشته باشید. بریم جای دیگه. Germany good. Yes, Germany it's very good. Yes, very good. You're welcome in here. Thanks, thanks. What country are you? I'm from Korea. Korea. Yeah. Korea is good. Yes. Thanks, thanks. Bulldog. Do you do YouTube? مطمئنا اگر آلمان رو یکم دنبال کنید ولاگاشو با این چیز برخورد کردید که میان اینجا نقاشی میکنن، از اون طرف بعد هر کس روی کشور خودش یه پولی میذاره و همش میره تو جیب این بنده خدا. من اولین بار فکر میکردم که آره اگر پول بذاری مثلا میره واسه مثلا همون کشور. آره خلاص یه بار گول خوردم، یه چند یورویی گذاشتم، ولی خب در صورتی که همش میره تو جیب این بنده خدا نقاشه. بریم با هم دیگه به یکی از مارکت هایی که صحبت کردیم به نام JD. اینجا میتونین خب هم کفش پیدا کنید. نظر چیه؟ فیلا خوشت اومد از این؟ قشنگه. نمیدونم اکثرا فکر میکنن از این کشور دیگه. یکی از کفشایی که بین تعالاهونا خیلی معروف شده اینجور کفشاست، ولی اینجا کلا لباسای قشنگی میشه پیدا کرد، حالا از مارک‌های مختلف. البته کسایی که حالا بعضیا هستن مارک پوشن بعضیا نیستن، مثلا من خودم خیلی واسم فرق نمیکنه، اوکی هم باش، ولی خب اونقدرم اهمیت مثل بعضیا خیلی نداره. ولی خب بیاین بهتون اینجا رو نشون بدیم، با هم ببینیم. شلوارک از اون طرف 45 تا این نایکه هستش، قیمتش البته 35 شده بود. توی تایم زمستون یا بهار و پاییز این چیزام قشنگه. از مارک The North Face، چیز خوشگلیه، قیمتشو نزده، من نمیدونم. واو بارسلونا هست، رئال مادرید هست، واو خیلی قشنگه. یه چیز جالب دیگه هم اینجا میتونید چیز کنید، سفارش بدید. به طور مثال آدیداس 100 یورو قیمتش، اینم 100 یورو، چیزای مختلف اینجا باز ردش میکنید. کالکشناشو آدیداس کدوم آدیداس رو میخواید، نایک کدوم نایک رو میخواید، مارکاشو مشخص کنید. باز از این طرف ببینید بعد خیلی هم ماشاءالله فروشنده هاشون خیلی مهربون، خیلی درجه یک. گفتش میشه میخوایم کمک کنم چجوریه اینا. البته یکم از قبل بلد هستم، واسه همین نه اونقدر لازم نبود. این شاپی هم که اینجاست اسمش دوگلاس هستش، برای لوازم آرایشی بهداشتی، هم زنونه هم مردونه، البته اتکلون و از این جور چیزا. و خب خیلی مارکای مختلفی داخلش هست و قیمتاش هم خب اون دی امی که بهتون نشون دادم، اون دی ام قیمتاش ارزونه، ولی مارکای خیلی خفنی داخلش نیست. اما این یکی مارکای خیلی خوبی میشه داخلش پیدا کرد، از اون مدلای گرون و نمیدونم فلان و اینا، که قیمتش هم خب یکم بیشتره، ولی خب چیز خوبه. و الان توی قسمت هاینریش هاینالیم اسم خیابونشه که یک عدد جادوگر داریم. چی داریم اینجا؟ کارهای جادوگری در بر میکرد کمپانی اپل. البته یکی از شعبه‌های بزرگش تو این شهره. اینجا هم فروشگاه لاکوسته هستش، اون طرف باز فروشگاه رولکس هست، اون طرف یکی از فروشگاه‌های ساعت سوئیسه، یکی از بهترین ساعت‌ها رو میزنه و دیگه کارشون درسته، توی ساعت زنی ساعت میزنن. بریم با هم دیگه توی یکی از شعبه‌های بزرگ اپل که درش ماشاءالله در نیست، دروازه.
مطمئنا خب اینو زیاد دیدین، حتما تبلیغاتش رو دیدین. از این طرف یه نور آبی درور میکنه از خودش. من خودم برای اولین بار دارم میبینمش، ولی مثل اینکه نمیشه امتحانش کرد. خیلی سیف شدن و تمام موبایل‌های آیفون. به نظرتون حالا خودتون آیفون بهتره یا سامسونگ؟ من خودم سامسونگ رو خودم دارم استفاده میکنم، ولی آیفون هم اوکیه. قصد داشتم منم آیفون 15 رو بگیرم، ولی به خاطر یک سری دلایل که کیفیتش خیلی خفن نبود و یه سری داستانه دیگه که کیفیت بدنش به خاطر تیتانیوم بودنش جالب نیستش. 1200 یورو برای آیفون 15 پرو کوچیکش. اینجا بالاترین کیفیتش از 15 پرو مکس اگر توی ویدیو هم دیده بشه. اینجا روش خش افتاده. اینم مکبوک پروشه، یکی از جدیدترین خفن تریناشه. اگر نفر اومد سریع قطعش کن دیگه. خلاصه بدین شکل خیلی خفن در حد ما رو ممنوع کار کردن. خیلی جالب بود. ویژن پروشو برای اینکه تست کنیم لازم بودش که از قبل بیایم براش وقت بگیریم و توی سایتشون دیگه باز اونطوری میشد تستش کرد که یکم دنگ و فنگ داشت. حالا شاید توی ویدیوهای بعدی رفتیم ویژن پرو رو تست کنیم ببینیم چه جوریه. از حتما کانال رو سابسکرایب کنید و لایک هم بزنید تا الان ویدیو اگر ویدیو رو دوست داشتید. حالا یکی از خیابونای اصلی که بهتون گفتم که یکی از گرونترین خیابونای توی آلمانه. یه روز انشالله هممون بهترین ماشین و بهترین درآمد و بهترین خونه ها رو میگیریم و اون روز قراره خیلی دور نباشه، نزدیک انشالله. اون قسمت لوی ویتون، اینجا بلوم دیور هست، بازم دیور هست. البته چون که شنبه است امروز زودتر بستن. آره تمام مارکای به شدت بزرگ و حسابی معروف همشون اینجا جمع شدن. توی منطقه آلتشتاتیم الان و لب رود راین یه ویو ادبی با ابدی با یه برج خیلی بلند که آخر ویدیو شده. و اگر که کدوم سوالی چیزی دارید راجع به این ویدیو، راجع به جزئیاتش، نمیدونم چی، چون که نمیشد ویدیو رو خیلی طولانی کرد، شاید حوصله سربر میشد. واسه همین اگر سوالی دارید بپرسید، ممکنه دوست داشته باشید یه چیزی رو با جزئیات بیشتری بدونید، ویدیو میکنمش و حتما نظراتتون رو میخونم. پس ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و پیس آوت به سوی بیکران و فراتر از آن. چه کشتی، خدایا چه ویویی.